بهش نده. حالا بگو ای کاش نیاد پاداش. بازم که تویی؟ بله بازم منم. دست بالا. نه بابا این همون اسلحه تقلبی که باهاش سایر خانم اینا رو گول زدی؟ معلومه که تقلبی نیست. حرف بزنی این دفعه تو رو میزنم. گویو بده من. بغلی گویو چی کارش کنم؟ بده بغلی بده بغلی. بغلی بگیر بغلی بگیر. بغلی گویا چی کارش کنم؟ بده بغلی بده بغلی. بغلی بگیر بغلی بگیر. بغلی گویا چی گویو کارش بده من. بده بغلی. بده بغلی. بغلی بگیر. تمومش کنید این مسخره بازی رو. گویو بده من. حتما بیا. شما خجالت نمیکشی؟ آخه آواز میخونن وسط کوچه، حالا آواز میخونی بخون. آخه این چه سمیه، چپ چپ راست راست در جان. شما در خونه رو باز کردی؟ من دستشویی بودم با اجازتون. تا کی؟ تا وقتی در رو باز کردم دیگه. به سلامتی عازم سفرم که هستید. بله با اجازتون. تا کی؟ چی تا کی؟ تا هفته دیگه، تا 10 سال دیگه، تا همیشه، چه میدونم. آخه دلمون براتون تنگ میشه بزرگوار. برای چی؟ خب عادت کرده بودیم بهتون. منظورم اینه که برای چی اومدین نه به خونه ما؟ آها از اون لحاظ اومدیم با آقا جهانگیر پدر بزرگوارتون کار داشتیم. بله. چی کار داشتی؟ گفتیم بیام یه سری بهش بزنیم، دلمون براش تنگ شده، شاید سلفی هم با هم گرفت. ببند نیشه تو.